درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز 16 مرداد برابر با 7 آگوست 2025 میلادی هست و این هم 95مین گزارش آپوزیتی که تقدیم حضورتون میکنم. مطالبی که در این برنامه بهش میپردازیم خب طبق همون چیزی که در تیتر برنامه دیدین انفجارهای مشکوک تهران هست و بعد هم میپردازیم به آخرین کنفرانس مطبوعاتی دونالد ترامپ و مطالبی که اونجا بیان شد که راجع به ایران هم دوستا مطلب رو بیان کرد، با اینکه سوالی راجع به ایران ازش نشد ولی خودش ربط داد به ایران و براتون توضیح میدم که چی شد، چه اتفاقی افتاد و به طور کلی یه مقدارم اخبار راجع به سیاست خارجی که به همه دنیا از جمله ایران هم مربوط میشه راجعش صحبت میکنیم. ماجرای هند و چین و روسیه، قدرت‌های بزرگ اقتصادی دنیا هستند که رابطه‌شون با آمریکا خب اثرگذار هست رو همه جای دنیا از جمله ایران. و میریم به سراغ اخبار. خب انفجارهای بزرگ تهران، انفجارهای مشکوک تهران بهتر بگیم. ستونهای دود گزارش شد از اتوبان آزادگان. این اتوبان آزادگان کمربندی دور تهران هست که قسمت جنوبی رو تقریبا پوشش میده و در اون اتوبان ستون دود دیده شد. من فکر میکنم مربوط به منطقه جنوب غربی میشد اینجور که حالا بعد بر اساس ویدیوهایی که بعدش منتشر شد جنوب غربی و یه مقدارم طرف غرب تهران، جنوب شرقی و یه مقدارم بله هم جنوب غربی و غرب بود. با هم میبینیم این ویدیوی آزادگان هست که ملاحظه میکنیم این تصویر منتشر شد امروز در کانال های تلگرامی مختلف و تصویر مشابه دیگه هم منتشر شد بعد از این به نام انفجار در اتوبان تپه سفید. اون تصویر هم با هم میبینیم که مثلا منطقه 19 هست. این هم تصویر انفجار اتوبان تپه سفید هست، نه اتوبان پادگانی در منطقه تپه سفید، منطقه 19. برای اینکه ببینید منطقه 19 کجای تهران هست من این تصویری از نقشه مناطق تهران هم براتون آماده کردم که ببینین که این منطقه 19 کجای تهران است. خب این در کنار اون تصویری از اتوبان چیتگر منتشر شد، ویدیویی هم از اتوبان چیتگر و گزارش‌هایی رسید از نوعی زلزله یا زمین لرزه از اتوبان از هم محدوده چیتگر در تهران که حالا برای زمین لرزه یه چیزی نیستش که فقط یه منطقه رو بلرزونه، اگر بود کل شهر رو میلرزون و مراکز ثبت زلزله حتما گزارش میکردن. هیچ خبری مبنی بر اینکه زلزله‌ای رخ داده در تهران نیامد، ولی خب اهالی اون منطقه شدت انفجار رو اینجوری گزارش کردن که زمین لرزی، تقریبا یه لرزشی حس کردن، بنابراین انفجار بزرگی بوده و انفجار در عمق زمین بوده احتمالاً، میشه اینجوری برداشت کرد. و یه انفجار دیگه هم در منطقه پردیس، البته فکر نمی‌کنم اون شهر پردیس در شرق تهران باشه. این انفجار هم یه صحنه خیلی عجیب غریبی بود از این انفجار که می‌بینید دیگه خودتون. یه تریلی چپه شده و یه ساختمانی اصلا حالا اینم شاید پهگاز بوده یا یه منبع گاز چیزی ترکیده. به هر حال این راجب انفجارهای تهران هست که خیلی عجیب غریب هست. منابع رسمی همیش گزارش دقیقی ندادن و نگفتن که واقعا چی بوده. خب این انفجارهای یا ستونهای دود به اون بلندی مثلا ترقه ترکیده، بمب منفجر شد، چی شده، زاغ محمد منفجر شده، مورد اصابت مثلا موشکی ریز پرنده چیزی قراره، هیچ صحبتی نشد راجبش. کلا لام تا کام یک کلمه صحبت نکردم من مسئولین رسمی و عرضم به خدمتتون که دونالد ترامپ یک کنفرانس مطبوعاتی داشت دیروز در کاخ سفید. جالب بود، با سی او یا مدیر اپل بود اومد اونجا و صحبت از این بود که 600 میلیارد دلار قراره که کمپانی اپل سرمایه گذاری کنه در آمریکا و اونجا ترامپ اعلام کرد که حدوداً تا الان در این 6 ماه گذشته
تونسته 16 تریلیون دلار قرارداد منعقد بکنه با شرکت‌ها و شرکت‌های مختلف بزرگ دنیا که بیان در آمریکا سرمایه‌گذاری کنن. یکی از مسائلی که بهش پرداخت راجع به این چیپس‌های یا اون سی پی یو ها، اون آی سی های خیلی حساسی که در کامپیوترها، در بیشتر کامپیوترهایی که حالا چه در ماشین هست اون کامپیوتر، چه در چیزهای مختلف به کار میبرن، اصطلاحاً بهش میگن چیپس. اون چیپس ها رو گفتش که اوناییش که در آمریکا تولید میشه که تعرفه نداره، ولی اونایی که از خارج بخواد وارد آمریکا بشه 100% تعرفه خواهد داشت. ولی اگه همون کمپانیای سازنده حتی بیان اعلام، حتی بیان شروع به ساخت یک کارخونه تولید این رو در آمریکا بکنن، تعرفه‌شو برمی‌داریم، کلا 0% تعرفه میشه. ولی به شرط اینکه بعداً بیارن در آمریکا بسازن. یعنی حتی اگه اعلام بکنن یا بیان شروع بکنن به ساختن کارخونه برای ساخت این چیپس ها در داخل آمریکا، باز هم اون چیپس هایی که وارد میشه رو مال اون کمپانی رو بهش 0% تعرفه داره، ولی اگر بخوان فقط وارد کنن 100% تعرفه خواهد داشت که این باعث میشه که کمپانی‌ها به نوعی مجبور بشن که، چون میدونین این تکنولوژی اصلا از آمریکا رفت، به چه در تایوان چه در هر جای نقطه دیگه دنیا رفت، از آمریکا صادر شد به نوعی، به خاطر اینکه شرایط تولید رو در آمریکا سخت کردن، برعکس اتفاقی که الان داره میفته. و اینجور این شد که کارخونه ها رفتن توی کشورهای دیگه سرمایه‌گذاری کردن و این تکنولوژی کلا از آمریکا صادر شد اینجوری. و الان میخوان برگردونن تکنولوژی رو به داخل که خیلی مهم هست، خیلی اهمیت استراتژیک داره این مسئله. این یه موضوع بود. و راجع به اپل هم به اصطلاح سی او اپل اومد اعلام کرد که چند تا از قطعات اصلی که در موبایل ها، در این ساعت های اپل و حتی در کامپیوترهای اپل قطعات مهمش رو قراره در آمریکا بسازن از این بعد. ولی کل تلفن اپل همچنان در خارج از آمریکا ساخته میشه. حالا اینکه چقدر اثر داره روی قیمت این محصولات اپل رو ما در آینده میبینیم دیگه. فعلا اینجوری به نظر میرسه که قرار این محصولات بیان ارزش کم بشه. قبلا من توی برنامه عرض کردم خدمتتون که مثلا همین تلفن های اپل رو در چین که میسازن مثلا 200 دلار تمام میشه قیمتش، ولی اینو میارن به ایرلند و اونجا یه شرکت ایرلندی که مال اپل هست از ایرلند یعنی اونجا وقتی وارد ایرلند میشه مثلا قیمت 700 یا 800 دلار وارد آمریکا میشه و بعد مثلا یه سود 200 دلاری هم تو آمریکا، یعنی مالیات کمتری میدن که نشون بدن فقط 200 دلار دارن روی این تلفن سود میکنن، به جای اینکه نشون بدن 800 دلار دارن سود میکنن، خب مالیات کمتری میدن. حالا این باعث میشه که یعنی این حرکت، اینی که قراره یه سری کارخونه ها وارد آمریکا بشه، من فکر میکنم که در قیمت ها برای بهتر شدن قیمت ها اثر بذاره. حالا اینو در آینده متوجه میشیم. شاید من اشتباه میکنم، شاید هم مسائل دیگه ای هستش که ما نمیدونیم، من حداقل خبر ندارم ازش. و در این دیدار چند تا یه سوالی شد راجع به صلح در خاورمیانه، راجع به این که اصلا یعنی خبرنگارا راجع به ایران سوال نکردن، ولی خود ترامپ یه جوری موضوع رو برگردون به ترامپ. البته قبل از اینکه به اون بپردازم، دو سه تا موضوع دیگه ای که تو این دیدار انجام شد مطرح شد راجع به مسئله چین و اوکراین بود. مسئله روسیه و اوکراین بود که گفتش که گفتگوی خوبی داشته با ولادیمیر پوتین. ترامپ گفتش که گفتگوی خوبی داشته و قراره که دیدار هم داشته باشه. یعنی امروز یه خبرگزاری اسوشییتد پرس منتشر کرد صبح به وقت واشنگتن دی سی که دیدار قراره در روزهای آینده، تاریخش مشخص نشده، دیدار مستقیم ترامپ و ولادیمیر پوتین قراره در روزهای آینده با هم دیدار داشته باشن. فکر می‌کنم دیروز با استیو ویتکاف دیدار داشت پوتین و حالا در روزهای آینده قراره با پوتین هم دیدار داشته باشه مستقیما، یعنی خود ترامپ با پوتین. این یه مسئله یکم راجع به هند بود که از یه تعرفه جدید 25% 40% اضافه که به طرفهای هند به خاطر اینکه از روسیه نفت می‌خری. یعنی بهش گفتش که از روسیه نباید نفت بخری. اگر روسیه نفت می‌خری تعرفه‌های روی کالای هندی که وارد آمریکا میشه اینقدر افزایش پیدا می‌کنه. هندی‌ها مقاومت کردن، البته گفتن تمکین نمی‌کنن، ولی خب به هر حال این موضوع هم
هست. گفتن که یکی خبرنگار رو پرسید گفت خب چرا چین رو تحریم مثلا تعرفه نمیذاری، که گفت حالا به اونم میرسیم. نگفت که میذاریم اضافه میکنیم، گفت شاید بذاریم. به هر حال روی چین جنگ اقتصادی با چین همچنان در جریان هست. تعرفه به بهونه‌های مختلف تعرفه رو کالاهای مختلف چینی هست، ولی به هر حال این در جریان این جنگ اقتصادی ترامپ با کشورهای دیگه. و دلیل اینکه میتونه اینقدر قلدری کنه به نوعی به خاطر بازار جذاب آمریکا هست، به خاطر اینکه بازار مصرفی آمریکا یک بازار قدرتمند هست، بازاری هستش که 300-400 میلیون نفر جمعیت آمریکا خریدار هستن، توانمندی مالی دارن، میتونن که حداقل ماهی $1000 $2000 پول خرج کنن، حداقل به صورت شاید بگم متوسط میشه گفتش که بوده، یعنی یه بازار بوده مثلا 3-4 تریلیون دلار در سال، شاید هم بیشتر باشه. و این خیلی جذاب هست برای همه تولید کنندگان بزرگ و کوچیک دنیا، برای اینکه بتونن بیارن اجناسشون در آمریکا بفروشن، به قیمت خوبی هم میفروشن. برای همین هستش که این توانایی رو به رئیس جمهور آمریکا میده که بتونه با این برگه بازی کنه. خب بریم به سراغ ایران. با یعنی کارت اقتصادی بازی بکنه و بتونه باج بگیره از کشورها، بتونه دیکته کنه حتی یه سری از شرایط، میگه مثلا شما از روسیه نمیتونی نفت بخری، از ایران نمیتونی نفت بخری، بگیرم من بازارم به رود میبندم. عملاً با گذاشتن این تعرفه‌ها داره این کارو میکنه. اما بریم راجع به کامنت هایی که در مورد ایران داد. من اینا رو زیرنویس کردم براتون، با هم میشنویم و بعد برمیگردیم بشنویم اولیشو. Iran, where we wiped out their nuclear capacity for weapons, they would have had a weapon within 2 months, maybe less, and that was totally obliterated. Turned out it was a total obliteration. And خب گفت ما این برنامه هسته‌ای ایران رو کاملا محو کردیم، یعنی کارت هسته‌ای سوخت. تمام این مسخره بازیایی که اروپایی‌ها در میارن، ما مکانیزم ماشه رو فعال میکنیم، اصلا مهم نیست. یعنی اصلا برنامه هسته‌ای نیستش که اونا بخوام مکانیزم ماشه رو فعال بکنن یا نکنن، چون اروپایی‌ها رو راه نداد اصلا توی این معامله. حالا اونا میخوان یه جوری خودشون رو قاطی بکنن. روسیه با یه جور دیگه میخواد خودش رو قاطی بکنه که اونم راهش نداد. اروپایی‌ها که قبلا سازمان انرژی اتمی و نمیدونم چیزای مختلف، اهرم‌های مختلفی در دستشون بود، داره این اهرم‌ها ازشون در اومده. با سوزوندن این کارت هسته‌ای، با اون بیتوهایی که رفتن بمبار انداختن، تموم شد. کارت هسته‌ای سوخت. و باز 2 مرتبه در ادامه هم گفتش که اگر 2 مرتبه هم بخواین شروع بکنن همه رو از بین میبریم. بنابراین ایران کارت هسته‌ای، یعنی جمهوری اسلامی این کارت هسته‌ای رو نداره. این کارت هسته‌ای به نفع کمپانی‌های بزرگ آمریکایی و اروپایی داشت بازی میشد، مخصوصا اروپایی، و به وسیله این کارت هسته‌ای داشتن باج میگرفتن، هم از مردم ایران، هم از کشور، از خود آمریکا حتی میتونم بهتون بگم. و الان این کارت سوخته دیگه، این انرژی هسته‌ای وجود نداره. و ترامپ جالبه گفتش که اینا 2 ماه فاصله داشتن با اینکه بمب بسازن، بمب اتمی بسازن، و دلیل اینکه بهشون 60 روز وقت داد که بیان پای معامله، و جمهوری اسلامی دست کرد، فکر کرد که این هم مثل دولت‌های دیگه آمریکاست و میتونه سر بدونه اونا رو، تا بعدم بیاد بگه آزمایش اتمی بکنه، من بمب اتم هم دارم، حالا اگه جرأت داری بیا بزن. که خب نتونست. این کارتو در حقیقت سوزوندن، برای همین سر 60 روز شروع کردن عملیاتو به نظر من. حالا ببینیم که چی میشه دیگه. صحبت بعدی که ترامپ کرد راجع به این هستش که اگر 2 مرتبه شروع بکنن همه این برنامه‌شون از بین میبریم، و اینایی که دارن میگن فقط حرفه. با هم ببینیم. well, we have stopped wars in the Middle East by stopping Iran from having a nuclear weapon, and they're they can say they're going to start all over again, but that's a very dangerous thing for them to do, because we'll be back as soon as they start. We'll be back, and I think they understand that. They're just words. Well, we have. گفتش به محض اینکه شروع بکنن 2 مرتبه، گفت الان میگن که ما 2 مرتبه برنامه هستیم میخوایم شروع کنیم، ولی اگه به محض اینکه شروع کنن ما 2 مرتبه برمیگردیم و همه رو از بین میبریم. و فکر میکنم که اونا میدونن، این فهمیدن
و اینا فقط حرفه، دارن فقط حرف میزنن که به نظر منم راست میگه. چیزی در دست جمهوری اسلامی نیست و این به هر حال اتفاق خوبی حتی برای مردم ایران. این سوختن کارت هسته‌ای خیلی خیلی مهمه. فکر کنید به تمام تحریم هایی که به مردم ایران تحمیل شد به خاطر همین برنامه هسته‌ای، به خاطر اینکه مثلا ما 5% بر غنی سازی داریم، نه 20% داریم، نه اینقدر درصد داریم و هیچ انرژی هسته‌ای هم تولید نشد. یه دونه راکتور اتمی، یک دونه مثلا نیروگاه اتمی درست شد که اونم سوختشو بعد از روسیه بگیرن. یعنی این همه اورانیومی که اینا غنی کردن تبدیل به سوخت اتمی هم نشد هیچ وقت. این هم جالبه برای بسیجیان دو عالم و تمام این. نمیدونم اگه هنوز باقی مونده کسی که به جمهوری اسلامی باور داشته باشه یه خورده فکر کنن به این مسئله، اندیشه کنن. در ضمن بهتون میگم که این سوال رو در جواب اینکه برای برقرار شدن صلح در خاورمیانه و مشخصا راجع به اسرائیل بود این سوال، ولی خود ترامپ راجع برش گردون به ایران و اون حرفش رو راجع به ایران زد. نشون میده که یک فکر، یعنی میخواست که یه چیزی راجع به ایران بگه حتما. و آخرین قسمت. No, we've stopped a lot of wars in the Middle East. If you think about what we did with Iran, Iran was the perpetrator of hate, a very evil place, and I think it's going to be a lot different in the coming years. No, we've stopped a lot of wars in the Middle East. If you think... خب باز گفتم راجع به صلح در خاورمیانه بود که گفتش که ببینید اصل مرکز نفرت پراکنی شما به جای ایران بذارین جمهوری اسلامی، به خاطر اینکه واقعا این جمهوری اسلامی که ایران رو اشغال کرد و به نام ایران داره این کارا رو میکنه. و در آخر هم گفتش که در سالهای آینده یک جای کاملا متفاوتی میشه ایران، یعنی این جمهوری اسلامی میره کنار و اون موقع ما شاهد یک ایران واقعی هستیم که همیشه در طول تاریخ صلح طلب بوده و عامل برقراری صلح بوده در کل دنیا. این افتخار تمدنی ما ایرانی هاست که تاریخمون اینو میگه. و خلاصه این صحبت‌های مهمی بود که در این دیدار انجام شد و من فکر میکنم که بعد خوشبین باشیم به آینده، ببینیم که جمهوری اسلامی چه اتفاقی براش میفته. به هر حال یه تصویر دیگه، یه تصویر بگم آخر زمانی دیگه در همین روزهای پیش گذشته منتشر شد که اینم با هم دیگه ببینیم. تصویر خیلی ناراحت کننده ای هست از غزه که تقریبا با خاک یکسان شده. این ویدیو حدود 2 دقیقه است. من حالا همشو نمیذارم ولی فقط خواستم ببینین که چه این رد پای جمهوری اسلامیه. یعنی جمهوری اسلامی هر جا پاشو گذاشته یه همچین چیزی بعداً اتفاق افتاده اونجا. سوریه، یمن، اینا رو همه رو ما دیدیم. حتی لبنان، بخش زیادی از لبنان هم به یه همچین روزی افتادن. ولی خب این غزه شاید بهتون بگم که بدترینش بود. پس یعنی این چیزی که دیدین رد پای جمهوری اسلامی بود. الان هم خامنه ای باز 2 مرتبه قایم شده یه جایی، یا اینکه شاید این نمایش آخرش خیلی واقعا همون لشکر شکست خورده بود. اون ویدیوی لشکر شکست خورده رو اگه ندیدین بریم ببینین حتما که متوجه شید من دارم راجع به چی صحبت میکنم. یک لشکر شکست، نمایش ضعیف ترین نمایش که از خامنه ای در طی این 40 چند سال ما شاهد بودیم همین نمایش آخر بود و تمام اون ابهت این ولایت فقیه و اینا به نظر من شکسته شده. یک جورایی شاید آماده سازی افکار عمومی برای حذف خامنه ای هست، خامنه ای باشه. من شخصا منتظر این هستم که بیان اعلام بکنم بگن خامنه ای مرد و با مرگ خامنه ای هم بعدش اینو برابر بکنن با پایان جمهوری اسلامی. دلیل این که الان دارن دست میکنن به باور من این هستش که در حال اون امپراتوری مالی که زیر اسم خامنه ای و ولایت فقیه هست، تمام این پتروشیمیا، کارخانه‌های مختلفی که در دست ستاد اجرایی فرمان امام و نهادهای مشابه این هست، اینها باید معلوم بشه وضعیتش، چی به کی میرسه، کی چقدر سهم میبره، چجوری اینو سکیور کنن، امن کنن که حکومت بعدی که میاد سر کار همه را دستشون نگیره، یا حداقل چطور خلاصه اگرم قرار دزدی کنن ببرن اینو، خب نمیتونن کارخونه رو بکنن از ایران ببرن که چه جوری مثلا بتونن اینو منتقل کنن پولشو بگیرن. یه جوری خلاصه اینا کار میبره، اینا یه سری چیزایی که کار داره و شاید دلیل این که این دست میگن جمهوری اسلامی هنوز یه جنازه ازش باقی مونده
این هستش که اینو دارن نگه میدارن که اون پشت بتونن کاراشون انجام بدن و بتونن این نقل و انتقالا رو انجام بدن. از طرفی اون سیستمی که باید جایگزین جمهوری اسلامی بشه بالاخره باید سازوکارش مشخص بشه. بالاخره این سیستم مدیریتی جمهوری اسلامی از یک جایی باید سرش بریده بشه و یک سر دیگه جاش گذاشته بشه و این کار میبره. احساس میکنم که این پروسه هم در جریان هست برای اینکه اون سر جدید رو آماده کنن که بتونه بیاد سیستم مدیریتی کشور رو انجام بده. برای یه سیستم فقط این نیستش که یه دیکتاتوری اون بالا بشینه بکن نکن بکنه، نه، یه سری خدمات هم هر سیستمی باید ارائه بده. بعد مثلا شرکت آب مدیر میخواد، اداره برق مدیر میخواد، اداره آموزش پرورش مدیر میخواد، یه سری خدماتی که هر حکومتی ذاتاً باید بده به مردمش، اینها نیاز به مدیریت و سیستم مدیریتی داره که الان شاید اون قسمت کار در جریان باشه. در مورد دوستان، خب هموطنان داخل که همه منتظرن که ببینن چی میشه، ولی خب دوستان فعالین سیاسی خارج از کشور یک بخشی خب نگران هستن، به خصوص بعد از انتشار این دفترچه اضطرار دیدم که خیلی اظهار نگرانی میشه از اینکه آینده چی میشه، باز دو مرتبه اینجوری میشه، یه دیکتاتور میاد. صحبتم با تمام این دوستانی که منتقد هستن این هستش که یک، فرصت برای انتقاد زیاده، مهم اینه که جمهوری اسلامی اول بیاد پایین. دو، نیروی سیاسی داخل ایران، جامعه مدنی واقعی ایران که خاموش هستن، الان ما اثری از آثار اون جامعه مدنی رو در فضای مجازی و فضای رسانه‌ای نمیبینیم. واقعا این جامعه مدنی بسیار بسیار آگاه هستن و نگران اونها نباشین. شاید از من و شما خیلی بهتر فکر میکنن، خیلی بهتر هم میتونن نتیجه گیری بکنن. بذارین این جمهوری اسلامی بیاد پایین، بعد شاهد حضور اون آدما خواهید بود و اون موقع متوجه میشین که خواسته ها و مطالبات در چه سطحی است و هیچ کس نمیتونه چیزی رو از این مردم بگیره. فقط میگم این چتر امنیتی و دیکتاتوری جمهوری اسلامی باید بشکنه تا فضا ایجاد بشه برای اینکه این نیروها وارد عمل بشن. شخصا تنها چیزی که برام مهمه اینه که آزادی بیان و آزادی رسانه و اینترنت حفظ بشه در ایران آینده. همین کافیه برای اینکه یک فضایی باز بشه، برای اینکه اون نیروهای مدنی واقعی، اون جامعه مدنی خاموش ایران که به خاطر این سیستم امنیتی جرأت عرض اندام ندارن، بتونن بیان عرض اندام بکنن. همین کافیه. همین ایران ما رو سربلند و با شکوه خواهد کرد. سپاسگزارم از توجهتون. تا دیداری بعد، بدرود.